همین چند دقیقه پیش که دوستت اومده بود خوشحال بودی. پس یهو چت شد ها؟ تو بگو ببینم بعد از ظهر چی شد؟ تو داری اشتباه فکر میکنی. تو درستشو بگو. وقتی چیزی نشده چی بهت بگم؟ اون دستشو سوزونده بود و داشت به هم نشونش میداد همین. و واسه دیدن دستش؟ اونجوری دنبالش میدویدی آره؟ نه خیرم، من داشتم باش بازی میکردم. گفتم بچه از شاید دلش خوش بشه. با اون بازی که فقط دل تو خوش میشد. اگه یه بار دیگه تو رو اطراف اون دختره ببینم مطمئن باش برات خوب نمیشه. دیگه نمیبینی. به خیر گذشت. حالا چی کار کنم؟ لعنتی. به ببین چقدر راحت خوابیده. این دخترای آواره خودشون راحت میخوابن، اون وقت خواب ما رو از بین میبرن. پاشو ببینم. من بهت نشون میدم. بیا با من، الان بهت نشون میدم. هنوز نصفت زیر زمینه و همچین کارایی میکنی؟ آره خجالت نمیکشی؟ امشب تو رو توی انباری حبست میکنم ببینم چطوری میای بیرون. باز از این کارا میکنی؟ برو اونجا. برو. تو چی فرض کردی ها؟ دختری بدزاد، همینجا بمون و بمیر. خانم درو باز کنی. لطفاً منو از اینجا بیارین بیرون. خانم محض رضای خدا درو باز کنی. خانم منو از اینجا بیارین بیرون. هرچی شما بگین همون کارو میکنم. درو باز کنی. خانم نود و هفت 9 8 99
الف مثل انار. الف مثل انار. ب مثل بابا. ب مثل بابا. پ مثل پرنده. پ مثل پرنده. ت مثل تخته. ت مثل تخته. س مثل ثریا. س مثل ثریا. ج مثل جارو. ج مثل